توی داری، توی خوشی و برار خواهم به تو، آبرو و اعتبار خواهم به تو، در راهی پرپیچ و تابی زندگی بخت خوشی با برار خواهم به تو. السلام علیکم بیننده های عزیزی ما. من امروز ما در طربخانه با نفوذ شهر سمرقند در طربخانه مرجان همراه شما هستیم. امروز لحظه های خرسندی را همراه شما با هم میبینیم برای تبریک کردن مادر عزیز که امروز توی فرزندانشان را جشن گرفته ایستادند. مسعود داویتی و البته پدر عزیز خاندان اکابر و از نام فرزندانشان، از نام امروز داماد اصیل انور جان، از نام دلشاد داویتی و عزیز جان تبریک میگوییم و آن لحظه های خرسندی شاد باش را با شما با هم ببینیم. با ما باشید و خود را احتیاط کنید. رفتیم. باز یک بار دیگر توی ها مبارک باشد میگیم و میمون های عزیز دوستانی عالی قدر حاضر در این لحظه ها به دوره به صحنه گروهی تبریکاتی شهنان را تکلیف می نماییم. مرحبا. سلام چوبوی خوش آشنایی باد مردمی دیده روشنایی درود چنار دل پارسایان و انشای خلوتگاه پارسایی. سلام و درودی به پایان پیش از همه السلام علیکم اصلزاده های سمرقند قندمند، السلام علیکم پدران مادران عزیز، مردمی بالادیده و بالانشین اصلزاده های سمرقند قندمند. من امروز در این تالار زیبایی چو جواهرات با نام مرجان دیده و دیده رسیده ایستاده ایم که اینقدر زر و زیور سمرقند قندمند را سرجم نموده است با مناسبت که امروز در این خاندان توی است و بزم زیباست. ما باشد میخواستیم در این عین دقیقه ها مادران عزیز و مهربان سرشار مهر و محبت را، البته مادران غمخوار و مونیس امروز داماد و عروس نازنین را، مسعود داویتی و مهروز داویتی ها را در این روز خرسندی و شادباش فرزندان عزیزشان تبریک گوییم. بمانال باشیم و افتخاری مسعود داویتی، مهروز داویتی یک خرسکی بلند میزنیم پیشاما تکلیف میکنیم. مرحبا. صد جان و دل فدای یک مدعای مادر، فتح و کشایش آرد دست دعای مادر. بشنید گر صدایم دنیای سخت گشان، انگیزه شاید از الله های مادر. السلام علیکم مادران عزیز، توی و تنتنه فرزندان مبارک باشد. امروز بزم زیبا روز خرسندی را مبارک باد میگویم. مسعود داویتی مانده نباشه، در خاندانتان مانند امروز شکوه تویانه همیشه باشد. بگذار عروسی نازنین کلید پاشای امشبه آزاده بانو و پای و قدم بیایند و خاندان شما همچه دختر قدم مانند و هر پگاه خسته بیملا جان چای کبود می چای سیاه می کفته اطراف شما با پروانه شدن نصیب گردانند. خداوند کریم نصیب کند سال آینده در سر گوهره های نازی نبیره های شیرین همراهی مهروز داویتی نشسته الله های ناز را خوانده آن جان های دعاگویش نشسته نصیب کنند. امروز با توی و تنتنه فرزندان شخصا از نام شهنشاه شاه پسری اصیلتان، از نام انور جان، از نام کلید پاشای امشبه آزاده بانو، از نام دلشاد داویتی عزیز جان فرزند اصیلتان شما را تبریک میگویم. گفتند که مادر عزیز، مادر غمخوار، مهربانترین یگانه زنی که بعد از خداوند ما باوری داریم، یگانه انسانی که برای ما تمامی هستیشان را، تمامی بود و نبودشان را، جوانی خودشان را برای ما فدا کردند، ما را به دنیا آوردند، از هیچ کس کم نکرده ما را با وای رساندند. نقص میبینیمشان، دوست میداریم. مانند امروز همیشه لبخنده همراهشان باشند، مانند امروز فقط زیبا و خوشروی دنیا باشند. از همه زیباترین زن کیست گفته از ما پرسید، اگر ما به یگان شبه میگوییم مادر عزیزی ما هستند. امروز روزی خرسندی مبارک، مهروز داویتی مانده نباشه. امروز دخترک نازنین که طفلک نازنین بود علاقه صاحب پیراهن لباس عروسی گشته است. بگذار سال آینده شمایان را آنجان دعاگوی گفته تبریک کردن نصیب کند میگوییم. از نام داماد عروسی نازنین، از نام انور جان آزاده بانو، از نام دلشاد داویتی عزیز جان شمایان را تبریک میگوییم. گفتند که رسانید میرسد فارم و گوشم الله های مادرم، زندگی رنگین برایم با دعای مادرم، روزه و رضوان جانم در نگاهی گرم اوست، شادی های روزگاری من عطای مادرم. زیر شهبال محبت های او گشتم کلان،
گیرمو بر دیده مالم خاک پای مادرم پس کشد باری گرانی زحمتم را صبح و شام کیستم گویم چی کردم من برای مادرم. امروز فرزندان اصیل را مسئولیتی باور رسانده بودید که آنها با یک اعتبار گفتند خدا کنند که برای ما خداوند کریم چه قوت عطا کنند برای مادر عزیزم چنین تقدیر را عطا کند و ما مادرم را همراهی پدر عزیزم به زیارت کعبه الله فرستانیم و البته آنها را حاجی بابا و حاجی آنه کردن نصیب کند میگوییم. البته روز خرسندی مبارک روز شادباش را مبارک باد میگوییم. حاضر باشد داماد و کلین امشب را البته انور جان آزاده بانو را عزیز جان امروزه را به نزد شما تکلیف میکنیم و البته آزاده بانو میخواستیم اولین سلام هایشان را بهر مادر عزیز رسانند. مرحمت داماد و عروس را به صحنه تکلیف میکنیم در زیر صوت و صداها. مرحبا. آرزو میکنیم نیت میکنیم با 4 مصرع شعر من تمنا میکنم این گل عروس مادر شود آرزو دارم نخست فرزند او پسر شود نامبرداری انور جان گردد میانی مردمان نام فرزندی نخستین نام پیغمبر شود. گفتگی دست ما خالی باشد یک خرسه که بلند میزنیم به افتخار رضا صاحب تایان تای مبارک باشد. البته در اینجا در اینجا عزیز جان فرزندی عزیزتان بهر شمایان یک سرودی زیبا را آماده کردند. میخواهند بهر امروز داماد و عروس بهر مادرانی عزیز همچون تحفه آماده کنند پیشکش کنند. مرحمت. Yaşam kopasa kordum Gohida yıkıldım gohida durdum Sevgidanım dostanım bir barakay koydum Dedingiz jon bolam saqlamadı tanam Mehrini nahri yo'q do'stlarning soni Minnatli bo'larkan o'zganing noni Lekin ota onaga kelmaskan maloli Biz vafoni yo'qotgach izlab yurmadi Mehribonim onam beozorim onam mehribonim onam onajonim onam mehribonim onam beozorim onam mehribonim onam onajonim onam
مهمانان با یک تصویر آشکار بکنیم. مهمانان عزیز، در امروزه توی تنتنه، در امروزه بزم زیبای انورجان آزادبانو قرصک زدن به پول. همدیما قرصک زدن به پول. البته یک تا قرصکی بلندی تویانه سمرقندی میزنیم به افتخار داماد و عروس. مبارک باشد. این اصلا صحنه رفتنش نیست. داماد و عروس یک جای همراهی مادرانی عزیز میرقصند. تشکر میگویم برای امروزه راوی بهترین این توی تنتنه. البته روی صحنه حافظی خوشاواز، حافظی جوان و دلباخته شهر سمرقند علی شیرجان اکرموف را تکلیف میکنیم. یک جای میرقصیم، خرسندی میکنیم. تشکر میگویم برای دقت هر یکی شما. در خدمت شما جماعی شهرنام بودند. تشکر، سلامت باشند.
شکوهی تازه این خانه دارد و صحنش رنگ افسانه دارد. شکفته غنچه لبهای داماد تبسم بر سوی جانانه دارد. بیننده های عزیز ما، امروزه بخت را، روز خرسندی شکوه را همراهی شمایان به هم دیدیم و بهر شما خاطر رسان میکنیم. با ما باشید که تنها جماعه شاهنامه این خیلی بزم های زیبا را و نوار گرفته در شبکه یوتیوب همراهی شمایان به هم میبینیم. خود را احتیاط کنید و همیشه با ما باشید. امیدم حیاتم توی ای مادری جان مادرم، قلبم صدایم نوایم توی ای مادری جان مادرم، شیرین زبانی درمان جانی تنها برایم تو مهربانی، شیرین زبانی درمانی جانی تنها برایم تو مهربانی. مادرم جان مادرم،
زبانم مادرم، مادرم جان مادرم، ای مهربانم مادرم. گشتی پریشان افتان و خیزان، از رنج دنیا از بحر مایان، بر جسم و جانم پروا نکردی، از جبر دنیا دوا نکردی. شیرین زبانی درمان جانی، تنها برایم تو مهربانی. شیرین زبانی درمان جانی، تنها برایم تو مهربانی. مادرم جان مادرم، شیرین زبانم مادرم، مادرم جان مادرم، ای مهربانم